درود یاران و همراهان عزیز. امروز 27 نوامبر 2020 هست، هفته آذر. حتما توی اخبار دیدید خبرهای خیلی زیادی امروز پیچیده. دوباره یکی دیگه از کله گنده های مزدور خامنه‌ای کتلت شد. کسی که طراح ساختن بمب اتم برای خامنه‌ای بود. بالاخره خامنه‌ای دوست داشت بمب اتم داشته باشه، ولی اسرائیل لامصب ببینید چه کارهایی که نمی‌کنن، اینا کتلت میکنن. من الان میخوام برم صحبت بکنم با یه دختر آمریکایی به اسم الیسون فاستر، از بچه‌های قدیمی که فکر کنم 10-12 سال بیشتر الان با کنفدراسیون دانشجویان ایرانی بود و با کنگره ملی ایرانیان اومد. میخوام درباره انتخابات آمریکا باهاش حرف بزنم، اما درباره این مسئله اتفاقی هم که الان افتاده حتما با هم دیگه صحبت میکنیم. بذارید من درباره کشته شدن فخریزاده اجازه بدید ببینم الیسون رو الان پیدا میکنم. اوکی. Alison, if you are here, turn your camera. If you can hear me, just accept it and then turn your camera. تو این فاصله بذارید یک نگاهی بکنم ببینم که بچهای ادمین روی صفحه خود من گذاشتن هنوز این ویدیوی. Alison, if you can hear me, you should accept the request or do this. Send just please send a comment here, say hi or something. She says can't send you again. Let me see. Try now. It should work. Okay, good. Okay. Can you hear me? Yes. Okay, hi. Hold on a second, let me, okay. Can you hear me? I can. Mm-hmm. Okay, good. And hopefully everybody else can hear you well too. Before, it's a lot of breaking news today, Alison. We had planned to talk about American election and what happened, and to hear your opinion as an American girl who lives in Colorado, Denver, Colorado. Am I right? Yeah. And but we need to talk about something else first. To talk about the. Do you know what's cutlet? What's what? Cutlet. Mm-mm. I know you like Persian culture, Persian food, everything, but it's type of Persian food which is super famous lately in Iran during last year after Qasem Soleimani was assassinated. And it's cutlet is an international term for terrorism right now. But anyway, دوستان عزیز، من دارم با الیسون فاستر صحبت میکنم. الیسون فاستر رو توی یک ویدیویی میشناسیدش، ممکنه دیده باشید این ویدیو رو. بذارید اگه خودتون هم سرچ بکنید براتون میاد بالا. بذارید من یه سرچ کوچولو براتون بزنم و نگاهی به اون ویدیو بندازیم ببینم یادتون میاد که چی بوده. Alison, I'm trying to introduce you. Oh God. این الیسون فاستر، یک ویدیوی بسیار معروفی که سال 2013 بالا گذاشته شده، ولی این
آخرین روز سال 2012 این ویدیو گرفته شده بود. خود الیسون داره میگه توش و داستان از این قرار بود که تازه فایل صوتی باتبی بیرون اومده بود، مزدوریش و همکاریش با وزارت اطلاعات، خبرچینیش برای وزارت اطلاعات روشن شده بود و بعد الیسون فاستر به عنوان یک رای دهنده و یک مالیات دهنده آمریکایی خیلی عصبانی بود که چرا مأمور وزارت اطلاعات باید توی صدای آمریکا کار کنه و از حقوق مالیاتی که الیسون داره میده باید به این مأمورین وزارت اطلاعات حقوق داده بشه توی واشنگتن، که یکی از اسنادی که اف بی آی بعداً استفاده کرد برای کیس باتبی برای اخراجش از صدای آمریکا و بقیه مسائلی که پیش اومد همین قضیه بود. حالا داستان مفصله، اما سالها بعد، الان 7 سال بعده، میخوام با الیسون درباره انتخابات آمریکا صحبت بکنیم، نظرشو بدونم. من انگلیسی باش حرف میزنم و ترجمه میکنم براتون که به فارسی هم شما بشنوید. Alison, I was trying to introduce you, but I want you to introduce yourself. Who are you? How old are you? And what have you done? You have been more than a decade with us. Yeah. But introduce yourself for our audience. ازش خواستم که خودشو به شما معرفی کنه. Thanks, Amir, and I apologize to everyone who may not speak English. My Farsi is not what it used to be, so I do know some, but certainly not enough to speak to you all in Farsi. But I've میگه ببخشید که من دارم انگلیسی حرف میزنم، فارسی من زیاد خوب نیست ولی سعی میکنم که حرفا رو برسونم. Okay, go ahead. خوب نیست. Say some words in Farsi. نمیتونم. نمیتونی؟ Okay, go ahead. Okay. So I've known Amir for, like I said, I think almost a decade. I was 22 when I met you, so we're all getting old. And I've always been interested in Iranian culture, Iranian politics, certainly after the Islamic Revolution, and then certainly even more after the 2009 revolution. And I met Amir when I was out in DC for a different conference and started working with he and CIS and Hold on a second. الیسون میگه که من همیشه به فرهنگ و تاریخ و سیاست مربوط به ایران علاقه‌مند بودم و بعد از جنبش سبز که دیگه اخبار بسیار زیاد درباره ایران گفته میشد، من خیلی بیشتر علاقه‌مند شدم بدونم چه خبر داره توی ایران رخ میده، برای چی جوونا رو دارن میکشن، که بعد توی کنفرانسی توی واشنگتن دی سی با من و با تیم کنفدراسیون دانشجویان ایرانی آشنا شد و به تیم ما پیوست به عنوان یکی از دانشجویان خارجی که جزو مشاوران تیم کنفدراسیون دانشجویان ایرانی اون موقع می اومدن. چند نفر با ما بودن. الیسون فاستر بود، نیک هان بود اگر اشتباه نکنم، که نیک هان الان معاون وزیر آموزش توی دولت پرزیدنت ترامپ هست. توی 4 سال گذشته این سمت بسیار خوب رو تونست داشته باشه و همیشه در کنار بتسی دوس وزیر آموزش هست و بچه‌های موفقی که از دانشجوهای آمریکایی که کنار تیم ما بودن همیشه. یکیش هم الیسون فاستر. Okay, go ahead. Sorry, I just added the part that you and Nick Hahn have been some of American student activists who joined our movement for free and democratic Iran. Okay, go ahead. Thank you. So, yeah, I was very interested in the election of 2009, and I've heard everything under the sun. I've been accused of cultural appropriation and not minding my own business from people who are sympathetic to the regime. Certainly not nearly as much as abuse as Amir has gotten, but it's just, as an American, you know, I definitely stood out within that organization because not a lot of Americans, unfortunately, care about Iran, and even if they think they care, they don't know a lot about it, unfortunately, which is something. میگه آره، من خب خیلی دوست داشتم که به آمریکایی ها درباره ایران بیشتر بگم. متاسفانه آمریکایی ها اونقدر که باید بدونن درباره ایران نمیدونن. توی اخبار چیزهای بدی رو درباره رژیم دارن میشنون. چیزی که داره سعی میکنه الیسون برسونه به شما اینه و این کافی نیست و خیلی سعی کرده که ایران واقعی رو و ایرانیان واقعی رو بشناسه که بتونه اونها رو بیشتر بشناسونه. Okay, let's jump. Is it anything else you want to add? Yeah. No. Okay, let's jump on election. Yeah. مثلا بریم درباره انتخابات آمریکا صحبت کنیم.
What do you think? Are you a Republican or Democrat? I am technically a libertarian, but I'm right. I am definitely on the Republican side. But then you are smart enough to be a Republican. Okay, good. Then not biased or anything. میگه که من لیبرتریان هستم. بیشتر لیبرتریان ها کسایی هستن که با حزب جمهوری خواه موافقن، ولی خود منم راستش بخوام یه خورده توی اون طبقه میگنجم، ولی با استبلیشمنت حزب جمهوری خواه یه مقدار مشکل داریم ما، و یه مقدار میشه گفت حتی دست راست تر از حزب جمهوری خواه لیبرتریان ها معمولا میشینن، ولی خب جزو جمهوری خواهان به حساب میان. And you voted in this election, yeah? I did. Okay, I don't want to invade your privacy and ask who do you vote for? I think we all voted for. I voted for Trump, absolutely. Yes. Okay, who you voted for? What? You said you voted for who? I voted for Trump. For Trump, okay. ازش پرسیدم، گفتم من نمیخوام توی مسائل شخصی دخالت بکنم، چون توی آمریکا نه جزء مسائل شخصیه که به کی رأی دادی، گفتم نمیخوام بپرسم، ولی خودش گفت من با افتخار میگم که من به پرزیدنت ترامپ رأی دادم. And you are can you tell us a little bit about the differences between the two coasts, East and West coasts and the Middle America? Oh yes, so گفتم یکم درباره دو ساحل آمریکا، ساحل شرقی و غربی، و تفاوت فرهنگی و سیاسیش با آمریکای واقعی، قلب آمریکا. بگو جایی که خود الیسون، دنور کلرادو، یکی از ایالت‌های مرکزی آمریکا زندگی میکنه. Okay, go ahead. Sorry. So traditionally, with the exception of a few pockets here and there, the East Coast and the West Coast both tend to be very liberal. You've got New York on the East Coast, and it's strange because those folks are typically very wealthy compared to Middle America, and so you would think that they wouldn't want higher taxes, they wouldn't want their income to be taken away from them, but they demographically tend to vote liberal. Same with the East Coast. Everyone in California, again with a couple exceptions, California is extremely liberal, and it's not working for them, but they continue to vote liberal. اوکی. داره درباره دو تا ساحل آمریکا تعریف میکنه که ساحل شرقی و ساحل غربی آمریکا. ساحل شرقی نیویورک و ایالت‌های ساحلی که همه دموکرات هستن، اینها داره میگه خیلی عجیبه، با اینکه درآمدهای بالایی دارن اونجا و قاعدتاً نباید موافق باشن که مالیات زیادی ازشون گرفته، چون دموکرات‌ها همیشه از مالیات زیاد گرفتن از مردم صحبت میکنن، ولی عجیبه که اونا طرفدار حزب دموکرات میشن. و همینطور توی کالیفرنیا رو داره میگه که کالیفرنیایی‌ها ساحل غربی آمریکا در واقع به شکل باور نکردنی چپگرا هستن. البته از لفظ لیبرال استفاده کرد. الیسون، you said they are extremely liberal, California. I want to come back to that word and talk with you about it, but I want to let you finish your painting about America. And what about the Middle America? What is the differences? Who are you? Middle, it tends to be a lot more conservative in the middle. I mean, you have Texas, which is a huge state, and the South and the middle are a lot. And I'm sorry, I said liberal. A lot more conservative. I'm sorry. And I think a lot of that stems from it being more family oriented. You have a lot more focus on the family unit. A lot of these are hardworking. They believe. A lot of people who believe in the American dream tend to settle in the Midwest. You get more for your money. You can buy land, you can buy houses for a lot less than what you would get in California or the East Coast. And so that does, I think, tie into that idea of the American dream. Not to say that there aren't a lot of those people on either coast, but just demographically it tends to be a lot more conservative in the middle. اوکی. الیسون داره تعریف میکنه که توی مرکز آمریکا، برخلاف دو تا ساحل آمریکا، توی ایالت‌های مرکزی که اکثریت آمریکا رو هم تشکیل میدن در واقع و
اکثریت خاک آمریکا رو تشکیل میدن. اینجوری بگیم بهتر شاید، چون تمرکز جمعیتی توی ساحل ها زیاد هست، ولی خب چپگرایی و کمونیسم هم اونجا بیداد میکنه توی ساحل ها. ولی داره میگه توی مرکز آمریکا بیشتر کانسرواتیو و محافظه‌کاران هستن که براشون خانواده خیلی مهمه و خیلی ارزش و احترام زیادی داره، چیزی که چپگرایان آمریکایی دارن به شدت بهش حمله میکنن، میگن خانواده به مفهوم مدرنش دیگه نباید وجود داشته باشه. و داره میگه مردمی هستن که سخت کار میکنن، مردم وسط آمریکا، و مالیات میدن و به ارزش‌های آمریکایی هم احترام میذارن، هم از ارزش‌های آمریکایی دارن دفاع میکنن این مردم. و اشاره کرد به این که دیگه سمبل این ایالت ها ایالت تگزاس هستیم وسط. And but some strange things is happening too, like Colorado. It's supposed to be red. It was when I was growing up. Yeah. و دارم ازش درباره کلرادو میپرسم که بالای تگزاس. میگم کلرادو قرار یعنی همیشه ایالت قرمز بود، ولی یه چیز عجیبی اتفاق افتاده و الان یه چند سالی هست که میبینیم دموکرات شده. What happened to is it about weed؟ دارم میپرسم به خاطر ماریجوانا، چون ماریجوانا رو آزاد کردن تو اون ایالت و ایالت آبی شده. What happened to Colorado? Yeah. Everyone from California started moving here. We've had a huge influx of people moving from other states because the high cost of living. Oh. California, the high cost of living in the East Coast. And when I was growing up, Colorado was a red state. It predominantly voted Republican. When I was, right around the first Obama election is when it really started to flip blue. And I really think that that's because of everyone coming here from out of state. You've got, there are California license plates everywhere, and that's a big part of it. یه نکته جالبی رو داره اشاره میکنه الیسون، میگه که مشکلی که هست برای کلرادو پیش اومده که آبی شده اینه که بعد از اینکه ایالت‌های ساحلی مثل کالیفرنیا، مخصوصا داره به کالیفرنیا اشاره میکنه که دموکرات‌ها داغون کردن این ایالت‌ها، تکس‌های سنگین از مردم گرفتن، اقتصاد عملاً این ایالت‌ها ایالت‌های ورشکسته هستن. بعد از اینکه ورشکسته میشن، مردم از این ایالت‌ها کوچ میکنن، میرن توی ایالت‌های مرکزی آمریکا مثل کلرادو و مثل تگزاس، که الیسون داره میگه کوچ زیاد مردم از کالیفرنیا به کلرادو، چون که توی کلرادو هم زندگی ارزونتره، هم میتونستن خونه‌های بزرگتر با زمین‌های بیشتر بخرن و زندگی خودشون رو بهتر بسازن، از زندگیشون بهتر لذت ببرن، مالیات کمتری به دولت بدن. همه اینها باعث شد که کوچ بکنن. و میگه تو سراسر ایالت کلرادو ما، چون تو ایالت‌های مختلف آمریکا که میرید، خب اون پلاک ماشین‌ها اسم اون ایالت رو زیرش می‌بینید، یعنی هر ایالت برای خودش دیپارتمان مخصوص برای راهنمایی رانندگی داره و رسم نیست مثلا زیاد شما ماشین‌هایی رو توی یک ایالت ببینید که اسم ایالت دیگه‌ای روشه. مسافرایی که میان رد میشن معمولا اینجوری هستن، ولی میگه توی کلرادو دور تا دور کلرادو الان شما میتونید ماشین‌هایی رو ببینید که پلاک کالیفرنیا دارن و کالیفرنیایی‌ها که باعث ورشکسته شدن کالیفرنیا شدن، با همون ایده های احمقانه چپگرای خودشون اومدن حالا تو ایالت‌های موفق مرکزی آمریکا و اینجا رو هم به جای اینکه از مدلی که این ایالت‌های جمهوری خواه دنبال می‌کردن که اقتصادشون انقدر موفق بود، به جای اینکه از این مدل‌ها تبعیت بکنن، سعی می‌کنن اون مدل‌های ورشکسته خودشون رو بیارن حاکم بکنن. درست مثل اتفاقی که برای ایلهان عمر و رشید طلیب افتاد وقتی که با آمریکا اومدن. اینا مسلمانایی هستن که فکر کنید از سومالی و از منطقه فلسطین مثلا فرار میکنن که جونشون رو نجات بدن، میان تو آمریکا. بعد که میان تو آمریکا یادشون میفته چقدر اونجا خوب بود، تصمیم میگیرن آمریکا رو مسلمان بکنن، به همون جهنمی که ازش فرار کردن تبدیل بکنن. این دقیقاً اتفاقی که تو خود آمریکا داره بین ایالت‌های دموکرات و ریپابلیکن رخ میده. الیسون, I know you are interested to know what I said about Ilhan Omar and Rashida Tlaib. I was saying, it's the Democrats, when they are moving from the coast to Colorado to Texas, and they are trying to bring their own bankrupt culture to these red states, it's the same as Rashida Tlaib and Ilhan Omar, who are coming to United States with their family to save their life from the tyrannies, Islamic tyrannies in their areas, and then here they miss those tyranny
and they are trying to change United States to one of those Islamic states. And yeah, it's a lot similarities between the Democrats' behavior and the Muslim radicals' behavior. دارم میگم خیلی شباهت‌های زیادی هست بین دموکرات ها و رفتار دموکرات ها تو آمریکا و اسلامگرایان تندرو. Okay, about this election. Is it normal? Not in my experience, no. It's Have you seen such a thing? Never ever? only in Iran. ازش پرسیدم که هیچ وقت یه همچین چیزی، همچین مدل انتخاباتی دیدی؟ میگه من فقط توی ایران یه همچین چیزی رو دیدم. You haven't been in Iran, but you've just followed the news and you heard about it. I do. I imagine that brings back memories for you guys. So, yeah. But you are lucky. You are lucky because you have constitution. Right. The good constitution in this country. In Iran, the poor Iranian people, they do have the disgusting supreme leader, a serial killer who is in power. دارم بهش میگم که ولی شما خوشبختین، برای اینکه تو آمریکا قانون اساسی قدرتمندی داریم که میشه بهش چنگ بندازیم، ولی توی ایران یه قاتل سریالی و حال به همزن به اسم علی خامنه‌ای توی قدرت هست که هیچ کس نمیتونه بهش چنگ بزنه، اون به همه چنگ میزنه. And should we consider Joe the cheater as president-elect? Are you? You know, I am not yet, no. I mean, I was watching the election the night of, and the amount of votes, Trump was ahead by a lot. And then all of a sudden, overnight, it flipped. And we have entire counties that are they found these ballots and they're 100% for Biden, which I find very unlikely. And from my perspective, so here in Colorado, we had a ton of rallies, and there were truck rallies and truck parades going down, and these events were getting thousands and thousands of people, and Biden couldn't get 50 at most of his rallies. So he got 11 one time, I remember. Most of the time 7, 8, just his staff members and the driver, but right. Yeah, he could get 11 people. So that's what's so surprising, that someone who couldn't even get 20 people to... Let me tell the people what they were doing. الیسون داره میگه که خیلی برای من عجیبه این انتخابات، برای اینکه اصلا با عقل و منطق جور در نمیاد. توی سراسر کلرادو ما رلی های بزرگی رو داشتیم که ده ها هزار نفر برای حمایت از پرزیدنت ترامپ میومدن بیرون. کارناوال های اتومبیل ها رو میدیدی که همه با پرچم پرزیدنت ترامپ میومدن بیرون و بایدن حتی نمیتونست 15 نفر رو هم جمع کنه که من بهش گفتم 11 نفر. من یادم یه بار توی پارکینگ جلوی خونش توی ویلمینگتون تونسته بود جمع بکنه. معمولا 7-8 نفر رو جمع میکرد که با رانندش و پرسنل که برای کمپینش کار میکردن سرهم میشدن، مثلا 7-8 نفر. ولی الیسون داره میگه خیلی عجیبه، بعضی از کانتی‌ها مثلا میبینی رأی اومده صدها هزار رأی رسیده و بدون استثنا تمام آرا برای بایدن بوده که این اصلا با هیچ عقل و منطق و ریاضیاتی جور در نمیاد. و الیسون, in my experience in United States during the last 15 years, Americans, they don't like to say it was cheating in their election, because you are proud of your democracy, that you should be, and your democracy, your freedom, and it's insulting to even say it was cheating. But why you think right now 80% of President Trump's voters, they are saying, yeah, Joe Biden couldn't call himself president-elect without cheating, massive cheating. دارم میپرسم از الیسون، میگم که داستان چیه؟ توی من توی 15 سالی که توی آمریکا بودم اینو متوجه شدم که آمریکایی‌ها دوست ندارن هیچ وقت بگن تقلب توی انتخاباتشون صورت گرفته، چون یه جور توهین میدونن به دموکراسی خودشون، به آزادی که توی کشورشون دارن، که واقعا باید اینجوری باشه چون خیلی افتخار میکنن همیشه به این آزادی و دموکراسی. ولی این بار چه اتفاقی افتاده که 80% کسانی که به پرزیدنت ترامپ رأی دادن میگن به هیچ عنوان ممکن نیست ترامپ باخته باشه و بایدن رأی آورده باشه. این یه چیز اصلا غیر قابل تصوری براشون و
اینکه این میزان رای دهنده به یک کاندیدای بعد از انتخابات نپذیرن نتیجه انتخابات، پرزیدنت ترامپ نیست که نپذیرفته. 80% کسانی هم که بهش رای دادن از اون 74 میلیون نفر اونها هم نپذیرفتن و این یه چیز جدیدیه. ببینیم الیسون چی میگه. What do you think? Why it's like that? Nobody will accept it from the Trump side. Well, because of what we were talking about, I mean, when you see it flip so dramatically overnight, and they all of a sudden stop counting, it just doesn't. Nothing about that seems like it's legitimate, at least to me. Now there is the issue of the mail-in ballots, and Trump was urging his supporters to vote in person. Biden was urging his supporters to vote via mail-in, so you can understand that there would be maybe an influx of mail-in ballots for Biden, but not to the extent where an entire county is 100% for Biden. That's just not even plausible. And again, I find it hard to believe that someone who can't get anyone to come to his rallies gets more votes than any candidate in history. There's no way. Let's say probably he got more vote than all Democratic candidates besides Obama combined. All of them in history. But it's very interesting. الیسون داره تعریف میکنه، میگه خب این به هیچ وجه قابل قبول نیست برای آمریکایی ها، مخصوصا در ایالت های قرمز که اکثریت آمریکا رو عملا تشکیل میدن. 27 از ایالت های آمریکا ایالت های جمهوری خواه هستن، از 50 ایالت 23 تا دموکرات هستن و 23 تای دو ساحل دموکرات هستند و اکثریت آمریکا 27 ایالت رو جمهوری خواه. میگه براشون قابل باور نیست که شب تا نیمه شب قبل از اینکه به طور ناگهانی دستگاه‌های شمارش آرا رو خاموش بکنن، پرزیدنت ترامپ با اختلاف بسیار زیاد بالا بود و یه دفعه خوابیدن بلند شدن، یه دفعه فلیپ کرد همه چی، صدها هزار رأی اومد توی کانتی هایی که دوباره تاکید داره میکنه که تمام رأی ها برای بایدن بود و اصلا قابل قبول و منطقی نیست و از تقلب بسیار گسترده‌ای که با رأی های پستی میلینگ بالت ها انجام شده داره میگه که این یک چیزیه که برای همه آمریکایی ها جا افتاده. My next question is, in this situation, do you think Biden, if ever he can go to the White House as president, can have any legitimacy in all these red states, 27 red states, to be their president? دارم ازش میپرسم که اگر حالا امام زمانی ظهور بکنه و بالاخره بایدن بتونه جنازه خودش رو به کاخ سفید برسونه، آیا هیچ شانسی داره توی هیچ کدوم از این 27 ایالت جمهوری خواه و قرمز که احترام بذارن بهش به عنوان یک رئیس جمهور؟ ببینم چی میگه. What do you think? Well, so two parts to that. The difference is that even if he makes it to the White House, the Republicans are not going to be rioting and looting and destroying property because their candidate didn't win. That's a huge difference. So no, in my mind, he is not going to have legitimacy in everyone's mind in the red states, certainly. He's not. People didn't vote for Biden, they just voted against Trump, and that's the difference. He was not a candidate that people could get behind and get excited about. They just voted against Trump. That's important. داره الیسون میگه که یه چند تا نکته رو باید در نظر بگیریم. اگر بایدن بتونه خودش رو حتی به کاخ سفید هم بره و برسونه، باز هم به هیچ وجه نمیتونه مشروعیت داشته باشه به عنوان یک رئیس جمهور، چون که خیلی از کسایی که حتی توی دموکرات ها رفتن و رأی دادن به بایدن رأی ندادن، رفتن با ترامپ لج داشتن، رفتن از لج ترامپ رأی دادن و اون کسایی هم که به ترامپ رأی دادن که اصلا به کل قبول ندارن بایدن رو به عنوان اینکه یک رئیس جمهور باشه، مخصوصا توی ایالت‌های جمهوری خواه. What was the first point you said? I just translated the second point. First point is that even if Biden does get into the White House, the Republicans are not going to be looting and rioting. Yeah, that's important. گفت که نکته بسیار مهم اینه که حتی اگر بایدن با این همه تقلب خودشو برسونه و پرزیدنت ترامپ هم با این کارهای حقوقی که الان داره انجام میده و تمام مدارکی که جمع کرده نتونه حتی موفق بشه جلوی این تقلب گستردهشون رو بگیره، مطمئناً جمهوری خواها توی آمریکا شخصیتشون و تربیتشون و فرهنگشون این نیست که بریزن توی خیابون بزنن و بکشن و مغازه ها رو با آتیش بکشن و این کاری که دموکرات ها میکنن.
و گروه های آنتیفا و بلک لایفز مدر رو که همه they are in the side with Democrats که همه از دموکرات ها دارن حمایت میکنن و وقتی که چیزی باب میلشون نیست همه چیز رو با آتیش میکشن، شهر رو با آتیش میکشن، به راحتی آدم ها رو وسط خیابون میکشن چون عصبانی هستن. ولی ما توی جمهوری خواهای همچین چیزی رو نمیبینیم. جمهوری خواها خیلی مثل جنتلمن و لیدی میشینن برای برنامه بعدی، برای انتخابات بعدی، برای رأی بعدی انتقامشون رو پای صندوق های رأی میگیرن. I was just saying, Elisson, that yeah, the Republicans, they are a lot more gentlemen and ladies than the Democrats. We have seen it. The Republicans, if ever Joe the cheater can reach to the White House, the Republicans, as you said, they are not going to riot and looting to do these things, but they will make plan for next election to go and vote. But they should make sure that this cheating will not happen again. Because with this amount of cheating, when the Twitter, Facebook, Google, all the medias, the ABC, NBC, CBS, CNN, MSNBC, New York Times, Washington Post, NPR, all of them together, and the Chinese Communist Party, the Venezuela's dictator, the Cuban dictator, the Iranian mullahs, all of them together, they found the way to cheat and reach to the power in United States somehow. Then who is going to take care of that part? دارم ازش میپرسم اگر جمهوری خواها بخوان بشینن و منتظر انتخابات بعدی باشن و الان این مسئله تقلب بزرگی که توسط تمام این کمپانی های بزرگ توییتر و فیسبوک و گوگل و همه اینها داره صورت میگیره و تمام شبکه‌های سراسری جریان چپ بین‌الملل و حزب کمونیست چین و دولت‌های دیکتاتوری ونزوئلا و کوبا و مله‌های حاکم بر ایران پشت این تقلب بزرگ هستن و راهشو پیدا کردن، سوراخ‌دوها رو پیدا کردن چجوری تو انتخابات آمریکا تقلب بکنن. اگر کسی جلوی این رو نگیره خب هیچ وقت دیگه جمهوری خواها نخواهند برد. What do you think that should happen? Should President Trump continue this fight to make sure he will drain the swamp in the election system too? As long as it's legal, you know, I mean, because he can get some backlash too if he goes, but I don't see him doing anything in regards to the election that's not legal. If he takes it to the Supreme Court and has the evidence, absolutely. Absolutely. I mean, if there is evidence of cheating, which I think there is, and if he will do so, then he needs to take it to the Supreme Court and not concede until it is 100% certified that he didn't in fact win. But and for your comments on the media and how do you change it and ensure that that doesn't happen again, that's a very tall order because when, like you said, the media, academia, Hollywood, China, everyone is in camp Biden, then it's extremely difficult to push back against that because they're censoring. Like they censored the Hunter Biden story, they blow anything out of proportion that's negative about Trump, and they suppress anything that's negative about Biden, so that's very difficult to push back against. الیسون داره میگه که بله کار بسیار سختی است. اولا پرزیدنت ترامپ این نبرد رو ادامه خواهد داد تا جایی که قانونی باشه. ببینید جمهوری خواها همیشه از قانونگرایی حرف میزنن، میگن خلاف قانون هیچ کاری نباید انجام بدیم، میگن اسناد و مدارک بسیاری هست باید بره توی دیوان عالی کشور و هیچ کار غیر قانونی نباید بشه. نه هیچ وقت میگن آقا پرزیدنت ترامپ بگه طرفداراش بریزن به آتیش بکشن دفاتر دموکرات‌ها رو، نه از این خبرات توی جمهوری خواها هیچ وقت اتفاق نمیفته، توی دموکرات‌ها اتفاق میفته. و غیر از اون داره میگه که خب ما اشاره کردیم به کمپانی‌های بزرگ تکنولوژی، به رسانه‌ها و به حزب کمونیست چین. اینا داره الیسون اضافه میکنه سیستم آموزشی ایالات متحده، مخصوصا آموزش عالی ایالات متحده رو و سلبریتی ها رو، هالیوود رو، همه اینها رو که چطور تمام اینها رو کمونیست ها، حالا کمونیست های روسی سابق تا جمهوری شوروی و چینی فعلی نفوذ کردن و تمام اینا رو آوردن توی کمپ بایدن گذاشتن و سانسور بسیار بزرگی هم که
صورت گرفت. هر چیز منفی علیه بایدن و دموکرات ها همه رو سانسور کردن، این خبرگزاری ها و شبکه‌های اجتماعی، و هر چیزی رو که به ضرر پرزیدنت ترامپ بود اومدن چند برابر اگزاجرش کردن و پروموتش کردن و رفتار بسیار زننده‌ای که حالا آمریکایی همه متوجه. تا الان let me ask you, up to now I'm guessing the Americans, specifically in Middle America, they knew something is wrong, but they couldn't believe. They were thinking about conspiracy theory. Maybe it's a conspiracy theory, maybe it's not that bad, but I'm guessing right now everybody in the United States, the Democrats and the Republicans, they got it, that something is heavily wrong in the election system if it want to be like that. Let me translate it first, the question. دارم میگم که تا الان آمریکایی‌ها نمیخواستن باور کنن، مخصوصا توی ایالت‌های مرکزی آمریکا نمیخواستن باور بکنن که یک چیز ایراد بزرگی وجود داره و هرچی هم میگفتن آقا دارن یه عده میخوان تقلب کنن، با رأی‌های پستی میخوان تقلب کنن و این حرفا، میگفتن این شاید مثلا توهم توطئه باشه که داره دامن زده میشه و زیاد به این چیزا توجه نمی‌کردن، چون مدل زندگی و تفکر آمریکایی‌ها یک مدل سالمیه و اعتماد توش خیلی حرف اول رو همیشه میزنه. تراست خیلی براشون مهمه، به همدیگه اعتماد میکنن و براشون سخت بود باور بکنن. ولی این انتخابات نشون داد که توهم توطئه نیست و یک چیز بسیار بزرگی اشتباه توی سیستم انتخاباتی که الان وجود داره با این روشی که رسانه ها سوارش هستن و اعلام کنن. Sorry. Yeah, do you think it's the game changer, this election, in the view of Americans regarding the system, election system? You know, I don't really know how to answer that, especially you said with Republicans and Democrats thinking so, because everything that I'm seeing on social media and regular media, most people on the left are happy with the supposed result, and they don't think that anything's wrong. But honestly, they know he cheated. Everybody knows. See, I can't speak for them. I don't know. I mean, to me it's fairly obvious, but I can't speak for them. But I do think that there is a fear that if Biden does get in the White House after this election, that the election process will never be the same, because it'll just be easier and easier to skew the election to what they want. Because if they could shut everything down overnight and then all of a sudden find all these ballots that were for Biden, once they get away with that once, it'll be a lot easier to do it in the future. So there is certainly a fear that that's going to happen more and more in coming elections. So yeah. And about the media's role, you know, I was looking at your country. Let's call it our country's constitution, because it's my country too right now. When we met, I was not still the citizen, but right now I am a citizen of the United States. In our constitution, I haven't seen, I tried a lot to find where the founding fathers, they said Chris Cuomo and Dan Lemon or Anderson Cooper should call for the election and say who won and who is president. Like it's not anyway. Do you know which page of the Constitution is that one? دارم ازش سوال میکنم، میگم من توی قانون اساسی کشورمون، آمریکا هم کشور دوم من الان، پیدا نمیکنم هیچ جایی رو که نوشته باشه مجریان CNN مثلا میتونن نتیجه انتخابات رو اعلام بکنن. و why you think, Elisson? Because it's totally illegal for the AP, Associated Press, for CNN, for MSNBC, ABC, CBS, NBC, Facebook, whatever, Twitter, all of them. It's illegal for them to announce who won the election. Why the hell they are keep pushing, doing that? And is it normal that, honestly, I haven't seen such a thing before, that somebody who still doesn't have the 270 electoral vote, he wrote something called President-elect
Joe the Cheater put it there, and using that title, is it normal? Have you seen such a thing before in any other elections? No, the media is not the ones to call the election, and they're just going off of the votes that were added after all these surprise ballots came in. So that's why Trump's taking it to the Supreme Court, because it is not up to the media to it never has been. But he took it upon himself. ازش سوال کردم، گفتم که این خیلی نرماله که رسانه ها بیان اعلام بکنن کی برنده انتخاباته و یه نفر بیاد برای خودش یه تابلو بزنه بنویسه من رئیس جمهور منتخب هستم، و رسانه ها هم توی تبلش بکوبن، با اینکه هنوز به رسما 270 رأی الکترال رو هیچ کس دریافت نکرده که تایید شده باشه، سرتیفای شده باشه توسط ایالت ها. The electoral college is on December 14th in Washington DC. Am I right? Until then, everybody should wait and see if Joe can get it. Yeah, it's not official yet. They have to take it on the 14th, and no one knows what's going to happen. But I believe that if it's counted fairly, and the legal ballots and the ballots from people who are still alive and not dead people are counted, and the ballots after the cutoff date are not counted, then I do think Trump has a case, because I personally don't believe it. But الیسون داره میگه که من اعتقاد دارم که اگر خب برای کالج الکترال که 14 دسامبر داره برگزار میشه، اگر رأی‌های واقعی شمرده بشه، نه رأی‌های آدم‌های زنده، نه آدم‌های مرده، نه رأی‌های تقلبی، نه رأی‌هایی که بعد از پایان انتخابات یواشکی اومده تقلبی اضافه شده به نتایج، اگر اون رأی‌های غیرقانونی و باطل همه کنار گذاشته بشه، مطمئنیم که پرزیدنت ترامپ برنده انتخابات هست و باید همه صبر بکنن تا 14 دسامبر که ببینیم چه اتفاقی میفته. ولی میگه که من فکر میکنم اگر بتونن تمام اسناد و مدارک رو خوب ارائه بدن، وکلای پرزیدنت کیس بسیار خوبی داره که بتونه همچنان ببره انتخابات رو. Alison, out of this election topics, how do you feel about Iranian people as an American? And could you see the differences between Iranian people? I'm talking about 82 million Iranians inside the country and 8 million outside of the country. We are talking about 90 million Iranian people. And the differences between them and a small group of fanatic mullahs and their minions who are in power. Could you see the differences between these two? Oh, yes. Amir, you know this very well. This is one of the things that first got me interested in Iran. The Iranian people are amazing and educated and pro-West and the most welcoming people in the world. So, I mean, I desperately want to go, and I can't, yet. But definitely after this interview, you can't. And absolutely not. No, but. You can consider yourself as one of those Biden voters then, means that person. But let me translate that part. الیسون داره میگه که بله من کاملا دارم تفاوت رو میبینم. مردم ایران مردم خارق العاده‌ای هستند و بسیار انسان دوستن، شاید از همه مردمی که توی دنیا بیشتر انسان دوستی رو میتونیم در مردم ایران ببینیم و خیلی پرووسترنن، خیلی ایژوکیتدن، یعنی خیلی تحصیل کردن، خیلی به سبک، به ارزش‌های غربی، دموکراسی غربی، به اینها خیلی علاقه دارن. و الیسون داره میگه من واقعا یکی از آرزوهام اینه که بتونم برم و ایران واقعی رو ببینم. Okay, go ahead, sorry. And I think one thing that American people really need to know, because there's so little awareness about Iran, is that difference that you mentioned between the Iranian people and the government, because it's as much talk in the media as there is about Iran is evil and the government is evil. No one makes that differentiation for the people, and
the people, as again, I'm an American, so I can't speak for any of you, but from my perspective, and Amir, talking to you and all the Iranians that I know, Iranians hate their government more than we ever could. And that's what Americans don't understand, is that they don't deserve to live under that tyranny. And there's that difference needs to be front and center in every conversation that's had politically about Iran, everything in the media, because it needs to be extremely clear that the people are not their government. And all the efforts that we're doing to impose sanctions and to get that government out and for regime change is for the benefit of the Iranian people. And that's going to benefit Americans too, because, you know, if Iran is democratic, then that's an ally. That's a huge ally to us. That's an ally to Israel. And Americans, unfortunately now, I love my country, but Americans, when they hear Iran, they don't understand what they just think. They automatically think that it's a negative. And that shouldn't be the case. And unfortunately, it's just too common of a misconception. نکته خیلی جالبی داره میگه رسانه‌ها کار خودشون رو درست انجام ندادن و تعریف درستی از این تفاوت بین مردم ایران و حکومت ایران ارائه نکردن. متاسفانه وقتی از آمریکایی‌ها سوال میکنه، صحبت از ایران میشه، اولین چیزی که تو ذهنشون میاد همین چیزای منفیه که به خاطر رفتارهای ملاها و نوچه‌هاشون، سپاه پاسداران تروریست، ایجاد شده توی ذهن مردم آمریکا و مردم دنیا که ایرانی‌ها همه تروریست هستن و نمیدونم آدم‌های بدی هستن و اینها. ولی واقعیتی نیست و ما که دنبال میکنیم از نزدیک توی آمریکا مسائل ایران رو میدونیم که ایرانی‌ها چقدر مردم ایران خودشون نفرت دارن از این حکومت ملاهایی که روی سرشون هست و با اتفاقا با این تحریم ها دولت آمریکا داره تمام تلاش خودش رو میکنه که بتونه این رژیم فاشیستی تروریست رو کنار بزنه، به مردم ایران کمک بکنه این رژیم کنار زده بشه و دوباره دوستی بین ایران و آمریکا برقرار بشه. و الیسون داره میگه ایران یک ایران بدون ملایان در حکومت، یک ایران دموکراتیک و آزاد میتونه بهترین متحد آمریکا باشه، بهترین متحد اسرائیل و تمام دموکراسی های مدرن امروز باشه و میتونه دوست ما باشه که ما چقدر دلمون برای اون روزها تنگ شده. Thank you so much, Elisson. If you want to send any message to Iranian people, you're free to just say whatever you want to say. Let me ask, دارم ازشون میپرسم که یک پیام بهتون بده و دوستان الیسون رو میتونید روی صفحه اینستاگرامش فالو بکنید، اذیت نکنید، آبروی ایرانی رو نبرید، بسیجیایی که میخواین برین فوش مش بدین آدم باشین، نکنین این کارا رو، چون مزدوران رژیم که میخواین برین چرند بنویسین، حیثیتمون رو ببرین، نکنین این کارا رو، چون الیسون خیلی باهوش‌تر از این حرفاست که گولتون رو بخوره. فقط با آبرو حیثیت ایرانی بیشتر از این بازی نکنین. I said something very private to Iranians and I asked them to follow you on Instagram and hopefully they will keep this secret. I asked them between just us, the Iranians. Okay. It's a pleasure to talk to all of you, and we certainly, those of us who are aware of the situation there, are absolutely with you. I hope that you are very soon able to have a new government, and I hope that I can come visit. I have a lot of friends there, and we love you all, and I certainly want you all to be free very soon. So. Thank you. And one last question, just I remember that one. Have you read our proposed draft constitution for future Iran? Yes, it's on my bookshelf from you. ازش دارم سوال میکنم که با قانون اساسی پیشنویس پیشنهادی کنگره ملی ایرانیان رو برای ایران آینده خوندی؟ میگه بله خوندم و جزو کتاب‌هایی که گذاشتم برای مرور مطالعهش. What do you think about it? Fantastic. I think some of the parallels between that one and the one that we have here in America are interesting in a very good way, and I hope that it can be implemented soon. And actually, Amir, to that point, Americans, I think there's a misconception too that if the regime in Iran falls, it'll be like the Arab Spring and chaos and extremists can come in. And every chance I get, I probably annoy my friends with this, but I tell them that that's not the case because you have this draft constitution.
there's a governing structure ready to go if that happens, and it could not be more different from the Arab Spring. So I think that's one thing that Americans really need to know too, because they're so concerned that, well, if the regime falls, you know, it's just going to be in chaos, and that's not the case. You guys already had your Islamic revolution. That's not going to happen again. It's been oppression for 40 years, and I know Iranians enough to know that you won't let it happen. So that narrative needs to be changed in America too. So. Thank you. ازش سوال کردم نظرشو درباره قانون اساسی پیشنهادی کنگره ملی بگه که گفت بسیار خوبه و چقدر خوبه که به شباهت‌های بسیار زیادی با قانون اساسی ایالات متحده آمریکا داره، برخلاف البته چیزی که برخی از دوستان میگن که کپی شده از روی قانون اساسی آمریکا. به هیچ عنوان کپی از قانون اساسی آمریکا نیست. تنها بخشش که میتونم بگم شباهت تقریبا خارق العاده‌ای با قانون اساسی آمریکا داره شروع قانون اساسی آمریکاست. اون دو سه جمله we the people، فقط اون دو سه جمله کاملا شبیه قانون اساسی آمریکاست، وگرنه تمام این قانون اساسی روحی که باید یک قانون اساسی دموکراتیک و آزاد داشته باشه در قانون اساسی پیشنهادی کنگره ملی گنجونده شده که در قانون اساسی ایالات متحده هم هست، و تازه اون دو سه جمله اولیه هم که کاملا شبیه قانون اساسی آمریکاست. جهت اطلاعتون برای اونهایی که نمیدونن درست، اون دو سه جمله رو شما میتونید توی United Nations چارتر هم پیدا بکنید که برای خود منم خیلی جالب بود که چارتر به عبارت نگاه بکنید. سازمان ملل متحد با عبارت We the people of the United Nations شروع میشه، یعنی سازمان ملل متحد هم شروع قانون اساسی خودش رو در واقع از شروع بسیار بسیار زیبا و شکوهمند قانون اساسی ایالات متحده آمریکا گرت برداری کرده. و به این فکر بکنید ما مردم، من خودم اینجا این قانون اساسی رو که روی دیوار دارم، نمیدونم شما میتونید ببینیدش اگر اینو بیارم بالا یا نه، اجازه بدید یک لحظه. اون بالای بالا میبینید ما مردمش رو و چقدر زیباست. ما مردم ایران که داریم درباره میخوایم قوانین رو خودمون بنویسیم دیگه، هیچ کس از آسمون برای ما ننویسه، بذاره تو خورجین اسب امام زمان ببرن تو چای جمکران، از اونجا بیارن توی کشورمون حاکم بکنن. از این خبرها و از این خزعبلات و خرافات نیست. ما مردم هستیم، همونجوری که یک روز مردم ایالات متحده نشستند، پدران بنیانگذارش برای خودشون قانون اساسی نوشتند و یک روز نشستند در سازمان ملل متحد چارتر سازمان ملل متحد رو نوشتن. ما هم حالا نشستیم و ما مردم ایران داریم برای ایران آینده استراکچر حکومت دموکراتیک و آزاد رو می‌نویسیم. و الیسون داشت اشاره می‌کرد که از تمام فرصت‌هایی که به دست میاره با دوستان خودش صحبت می‌کنه، وقتی که نگرانی آمریکایی‌ها رو می‌بینه که دارن میگن خب اگر ایران بخواد بره یک انقلاب جدیدی توش بشه، تغییر صورت بگیره، ملاها نابود بشن، به یک هرج و مرج و ناامنی، همونجوری که توی کشورهای تو دوران عرب سپرینگ، بهار عربی مثلا توی کشورهای مختلف عربی اتفاق افتاد که بعدش تروریست ها روی کار اومدن، خشونت شد، جنگ داخلی شد و اینها، مثل اون اتفاق افتاد. و الیسون داره بهشون میگه که ایرانی ها بسیار متفاوت هستند با عراق، کشورهای دیگه خاورمیانه و شمال آفریقا و اینها، و ایرانی ها مردم متمدن امپراتوری ایران هستند که اتفاقا الان یکی از گروه‌های بزرگ توی اپوزیشن، چیزی که الیسون داره میگه که به دوستان آمریکایی خودش، به مسئولین آمریکایی که دائم ملاقاتشون میکنه بهشون میگه اینه که بهشون تاکید میکنه که به کنگره ملی ایرانیان نگاه بکنید که اینها یک استراکچر آف پاور، یک ساختار حکومتی برای ایران آینده نوشتن و ببینید چقدر این ساختار زیباست. یک قانون اساسی جدید نوشتن که چقدر ارزشمند و زیباست و مطمئن باشید که در ایران هرج و مرج به پا نخواهد شد و قانون حاکم خواهد شد. Thank you so much, Alison. I want to ask all my friends here to send heart and flower for Alison and come and follow you. دوستان لطفاً قلب و گل‌های خودتون رو برای الیسون بفرستید و برید حتما فالوش بکنید. ما احتیاج داریم به سفیران این شکلی که بتونن توی امریکا حرف مردمان واقعی
آزادیخواه و دموکراسیخواه ایران رو منعکس بکنن. All these heart and fluffers are for you. Thank you. Thank you so much. Take care. Bye. خب دوستان، من یک چای کوچیک برای خودم بریزم، برگردم بیام درباره، بذارید ببینم روی صفحه اینستاگرامم ویدیویی که خواسته بودم ادمینا بذارن رفته یا نه. اگر رفته که برگردم و بله، ویدیو روی صفحه منه الان. New organizations to continue the work. This is how Dr. Mohsen Fakhrizadeh, head of project Abad, put it. Remember that name, Fakhrizadeh. یادتون هست یک سال پیش بودن که بنیامین نتانیاهو وقتی اسناد رو داشت ارائه می‌کرد درباره پرونده هسته‌ای ایران که در حال ساختن مخفیانه بمب اتم هستن، اینها یکی دو سال پیش بود که گفت این اسم رو به خاطر داشته باشید، محسن فخریزاده. امروز همه به خاطر خواهند داشت کتلت بعدی رو. بمب اتم می‌خواستی بسازی برای خامنه‌ای بدی دستش که میلیون ها نفر رو نابود کنه؟ نمیدونم الان با کدوم دستش میخواد قاسم توی جهنم بغلت کنه. ولی حالا برگردید توی لایو دوباره بیاید بالا دوستان. من چند دقیقه دیگه میام این رو ببندم، میام باهاتون صحبت میکنم در این مورد. پاینده ایران روی صفحه اینستاگرام من امیر.فخرآور فالو بکنید. همین ویدیو رو میتونید اونجا الان ببینید. صفحه اینستاگرام رسمی کنگره ملی ایرانیان، ایرانی.کنگرس، چون ما اینو میذاریم روی یوتیوب، میخوام این رو داشته باشن دوستان. و همینطور توی تلگرام، بچهای تلگرام دارن عالی کار میکنن. صفحه رسمی کنگره ملی ایرانیان توی تلگرام NIC کنگره ملی ایرانیان اگر بزنید میاد براتون بالا و با آدرس @AA فخرآور فکر میکنم میاد بالا که حتما برید اخبار اونجا رو دنبال بکنید که آخرین خبرایی که داره سانسور میشه توی تمام رسانه‌های سراسری فارسی و غیر فارسی از انتخابات آمریکا میتونید بهتریناش رو اونجا توی این صفحه ببینید. چند دقیقه دیگه دوباره برمیگردم، همینجا باهاتون لایو هستم.